مسئله 2.45. توی این مسئله از نقطه آ یک گلوله به سمت بالا پرتاب شده با سرعت 255 فوت بر ثانیه و یه ناظری به فاصله 375 فوت از این نقطه آ ایستاده و به گلوله نگاه میکنه. از همون پرسیده که چه زمانی این زاویه نگاه این شخص زاویه 30 درجه داره با افق و همینطور گفته که سرعت توی این لحظه چقدر هست. از اونجایی که گفته از درگ ایرودینامیک صرف نظر بکنید، رابطه ای که استفاده میکنیم H مساوی هستش با منهای 1/2 G T به توان 2 به اضافه V0 در T، چون مسئله یک مسئله شتاب ثابت هست. H همون این ارتفاع هست توی این لحظه، این مقدار هست که در واقع اگر این رو با اسم H نشون بدیم توی این لحظه و رابطه تانژانت رو بنویسیم، تانژانت 30 درجه برابر میشه با H تقسیم بر این فاصله 375 فوت. پس H مون به دست میاد 375 تانژانت 30 درجه. که این رو محاسبه میکنیم، مقدارش میشه 216.5 فوت. خب میتونیم جایگذاری کنیم توی رابطه بالا و همزمان بقیه موارد رو هم جایگذاری میکنیم. منهای 1/2 ضرب در G شتاب ثابت زمین 9.81 متر بر ثانیه هست که از اونجایی که هر متر 3.28 فوت هست میتونیم در واقع اون رو ضرب در 3.28 هم بکنیم به صورت فوت بر ثانیه به دست بیاریم. یه منهای 1/2 هم داریم که نهایتا میشه 16.09 با علامت منفی ضرب در تی به توان 2 منهای به اضافه V0 در تی که V0 مون هم 255 فوت بر ثانیه هست. H رو هم میبریم این طرف، منهای 216.5 میشه که البته میتونیم همه رو یه منفی هم ضرب کنیم، یعنی در واقع این دوتا مثبت میشن و اینجا منفی داریم. این رابطه معادله درجه 2 هست که میتونیم حلش بکنیم با استفاده از دلتا و جواب T رو به دست بیاریم. برای T 2 تا جواب به دست میاریم، در واقع T 1 و 2 برابر هستن با 0.9 ثانیه و جواب دیگرش هم 14.95 ثانیه هست. این دو تا زمان، یکی توی 0.9 ثانیه گلوله داره به سمت بالا میره و توی 14.95 داره برمیگرده و به سمت پایین میاد. حالا باز چون حرکت شتاب ثابت هست، رابطه سرعت برابر میشه با منهای G در T به اضافه V0 که هر کدوم از این زمانها رو داخلش بذاریم یه سرعت به دست میاد، منتها یکی با علامت مثبت و یکی با علامت منفی برای وقتی که بالا میره یا اینکه به سمت پایین میاد و از اونجایی که بزرگی سرعت رو از ما خواسته یکیش کفایت میکنه. پس V برابر میشه با منهای 9.81 ضرب در یه 3.28 برای تبدیلش به فوت بر مجذور ثانیه داریم، ضرب در زمانمون که حالا هر کدوم خواستیم میذاریم 9 مثلا میذاریم به اضافه V0 مون که 255 هست که این رو اگر محاسبه بکنیم مقدارش به دست میاد 226.04. از اونجایی که بزرگی سرعت رو خواسته بود این مقدار سرعتمون هست فوت بر ثانیه. اگر زمان دیگر رو بذاریم داخل این رابطه منفی همین مقدار به دست میاد که نشون دهنده سرعت به سمت پایین هست.